بسیار متشکرم. سلام میکنیم به هموطن عزیزمون وریا از کرمانشاه. وریا از کرمانشاه، خواهش کنم بفرمایید. با سلام با آقای کلانی و مهمان عزیز برنامه‌تون جناب زاهدی. وریا هستم از کرمانشاه. اولا میخواستم به عنوان روز کارگر، روز جهانی کارگر رو به همه تبریک بگم. واقعیت اینه که روز کارگر برای زحمت کشان و ستم دیده در ایران فقط با اعتراض و قیام در مقابل دیکتاتوری دینی معنی داره. همین رو بس که البته تا حالا شهدای زیادی رو در اعتراضات دادیم. سرنگونی این حکومت ضد بشری و مردمی 100% باور کنید. سرنگونی اینا در کوتاه مدت میسره. همه از این نظام نفرت دارن. نباید تحت تاثیر قدرت نمایی های پوشالی این حرومزاده های فاسد شد. تو خبرها شنیدم که رژیم میخواه بعد جنایت و قتل عام سال 67 گورستان خاوران را از بین ببره تا آثار جنایت تاریخی خودش را از ضمیر مردم پاک بکنه. باید بگم که خون این شهیدان خون جوشانیه که تو رگهای هزاران جوان ایرانی جاریه. ما کارگران در کنار خانواده این شهیدان فریاد میزنیم و از شما خواهش داریم که صدای ما باشید، که سند خاوران که نماد جنایت علیه بشریت رو از بین ببرن. درود بر شما، ممنونم که وقتی در اختیارم گذاشتین. درود بر شما هموطن عزیزمون از کرمانشاه پهلوان پرور. بله، درود بر وریای عزیز. واقعا چه زیبا در دو جمله همه حرف رو گفتین، که گفتین باور کنید که سرنگونی 100% و نزدیکه و همه مردم از این نظام متنفرن. بعد هم به خاوران پرداختین. درود بر شما. این واقعیت و حقیقتی است که در ایران جریان داره، که مردم از این رژیم متنفرن. از این رژیم جز فقر و جز ویرانی و جز کرونا و جز بدبختی هیچی نصیب این مردم نشده. فکر میکنم بیش از بسیار بسیار بیش از کپون خودشون سر کار موندن. بنابراین همونجور که شما گفتین و از حقیقت رو در واقع گواهی دادین که همه مردم ایران از این رژیم متنفرن، بی تردید فقط با همون آرمانی که در واقع به خواب رفتگان خاوران، اون آرمانی که اونها در واقع حامی اون بودن و اون آرمان رو به خاطر اون آرمان که همون آزادی و همون بهروزی مردم هست، اون آرمان هست که میتونه همین خلق متنفر از رژیم رو برانگیزه. و به همین خاطر هم است که آخوندا تلاش میکنن، تلاش مذبوحانه میکنن که بخوان در واقع آثار و نشانه های این آرمان رو نابود بکنن. همونجور که بقیه هموطنان عزیزمون هم گفتن، کور خوندن. این شدنی نیست و بی تردید این خلق برخواهد خواست و اون آرمان محقق خواهد شد، که اون آرمان آزادی، دموکراسی و بهروزی خلق قهرمان ایرانه. و همونجور که شما گفتین باز هم به درستی که بله، بخش زیادی از این مسیر، این مسیر پرخون رو کارگران میهنمون بهاشو پرداختن. کاملا درسته. لیست شهدای مقاومت ایران، لیست شهدای مجاهدین گواه درستی این نکته شماست. تشکر میکنیم از هموطن عزیزمون وریا از کرمانشاه و سلام میکنیم به هموطن دیگرمون مسعود از آمل. بفرمایید، خواهش میکنم. با سلام و درود، با خسته نباشید خدمت برادر کلانی و مهمون برنامه. سلام بر شما. من مسعود هستم از آمل. ابتدا میخواهم روز جهانی کارگر رو به همه کارگران و محرومان ایران تبریک بگم. کارگرانی که به خاطر سیاست‌های ضد مردمی و ضد کارگری رژیم ضد بشری سفره‌شون خالی شده و با وجود اینکه ایران به عنوان زیباترین وطن با منابع زیاد و روی دریایی از نفت هستیم، ولی بیش از 60% مردم زیر خط فقر هستند. آخه یکی نیست بگه به چه حقی مردم فقیر و مظلوم سرابون رو به خاطر یک لقمه نون به رگبار می‌بندید؟ این رژیم به روزای پایانی رسیده. جنایات خاوران رو هیچ کس فراموش نکرده و نمی‌کنه. و با این همه جنایات میخوان نمایش انتخابات هم داشته باشن. شرکت
به این انتخابات جنایت علیه بشریت و تایید خراب کردن مزار شهیدان و خاوران هستش. انتقام این خونها رو تا هر زمانی هم طول بکشه از این رژیم خواهیم گرفت. و من یک کانون شورشی برای سلسله از قیام‌ها و شورش‌ها تا سرنگونی این رژیم اعلام آمادگی می‌کنم. حاضر، حاضر، حاضر. مرگ بر خامنه‌ای. درود بر رجبی. درود بر مسعود عزیز از آمل. بفرمایید. درود بر مسعود و درود بر حاضر حاضر گفتنت، که در واقع این کلمه و این کد رمز وحدت همه اونهایی هست که زیر پرچم همین مجاهدین و زیر پرچم در واقع همون آرمانی که بهش اشاره کردیم، آرمان شهدای قتل عام، آرمان خاوران، در واقع دارن میرزمن علیه این رژیم. و شما در واقع همه مطالب بسیار زیادی گفتین، هم در مورد انتخابات، هم در مورد روز کارگر، هم در مورد وضعیت فقر و فاقه مردم ایران. واقعیت همون چیزی که شما گفتین به خوبی بیانش کردین، که در واقع کسی که در انتخابات آخوندها شرکت بکنه گویا که داره توهین میکنه به اون آرمانی که خاوران اون رو سمبولیزه میکنه و سمبول اون هست. بنابراین مردم بی تردید انتخابات رو تحریم خواهند کرد. این رو هم من خدمت شما بگم و بی تردید خودتون هم بهتر از من میدونین، خود آخوندها میدونن، خودشون هر روز دارن میگن دیگه کسی دنبال این بازی ها نخواهد رفت. الان دیگه هر دو جناح به اصطلاح رژیم دارن این ناله رو سر میدن و دارن در واقع یک سری تلاش های مذبوحانه میکنن برای اینکه بتونن به هر قیمتی شده بتونن این تنور رو گرم کنن. ولی این تنور دیگه گرم شدنی نیست. همونجوری شما گفتین، به خوبی گفتین، که روزهای پایانی این رژیم فرا رسیده. بله، این حرف دقیق و درسته. برای اینکه وقتی که خلق اراده بکنه، وقتی فرزندان قهرمانی مثل شما داشته باشه که همینجا تعهد کردین که شورش رو و شعله های شورش رو بیشتر برافروزید، بی تردید این خلق با این فرزندانش پیروز خواهد شد. درود بر شما. درود بر دوست عزیزمون مسعود از آمل و سلام میکنیم به هموطن عزیزمون خسرو از فرمایی. خواهش میکنم. عرض سلام و ادب و احترام و خسته نباشید خدمت مجری توانمند برنامه جناب آقای کلالی و مهمان بزرگواران دکتر زاهدی و همه بینندگان برنامه. صدای مرا از ایران، از خاک سرخ خاوران، از غریبترین تبعیدگاه تاریخ می شوید. مدفن هزاران آزادی خواه بیگناه خفته در خاک وطن. تو برگ سبز تاریخ وطن خواهی ماند ای خاوران، برای آیندگان که بدانند خباثت و جنایت و استبداد دیکتاتوری این قوم را. امید است آن روز آیندگان مرا نفرین نکنند که چرا آرام نشستم و نظارگر این همه وشیگری های این قوم فریب و در انزوا خاموش ماندم. سخنم با شماست ای هموطن، خاوران غریب مانده. ای داغ نشسته بر سینه سرخ خاوران، ای کشته راه آزادی، نمازم بهانه شد به حرمتت به قیام شدم. حق قضای تو واجب است ای شهید راه آزادی. ای خاوران، ای غریب ترین تبعیدگاه خاموش، تو حقیقت تاریخی، تو زنده تاریخی. در قلب تاریخ این سرزمین مندگار خواهید ماند. ای خونهای بناحق ریخته راه آزادی، تو صورت مسئله ای خاوران. چگونه می شود از صفحه تاریخ سرزمینم تراز زدود؟ شرمت باد ای قوم در انزوا مانده، نفرین برد باد ای استبداد، نفرینت باد ای دیکتاتور. حتی از سرخی خاک خاوران حراسانی، سند جنایت تو ای دیکتاتور خاوران هاست و قطعا آخرین جنایت شما نخواهد بود. کور خواندید ای جلادان تاریخ بشری؟ در ذهن ما نقش هزاران شهید خاور است. عذر مرا بپذیر اگر بی قافی و ردیف سرودم نام زیبایت ای خاوران، ای راه آزادی. ما همه در تبعید این قوم فریبیم، وطندار بی وطنیم. باید شکست این تبعید را. قسم به روح پاکت ای جاودان خفته در خاوران، بیون خواهیم راند این دیو پلید راست سرزمین پاکی ها.
وان روز نزدیک است که استخوان شب را در زبالدان تاریخ اندازیم و در پایان واژه احترام تواضع را تعظیم می کنم. سپاس از فرصتی که بین و وطن دادید. با آرزوی موفقیت و پیروزی، خدا نگهدارتان باد. درود بر شما. بسیار افتخار کردیم که صداتون رو شنیدیم و جملات نغزتون رو شنیدیم که باید ساعتها در موردش صحبت کرد. بله خسرو عزیز، واقعا درود بر تو که چه کامهی خوندی. در واقع من حرفی برای گفتن جز تکرار حرفای خودت ندارم. واقعا این جملاتی که صرفا جمله نبود، مفاهیم بسیار عمیق گفتین که خطاب به خاوران که تو صورت مسئله‌ای و صورت مسئله نمیشه پاک کرد. واقعا چه تعبیر زیبایی کردین که واقعا این صورت مسئله است. صورت مسئله یک خلق با یک رژیم جنایت که در واقع در خاوران سمبولیزه میشه و بنابراین اصلا پاک شدنی نیست. و بقیه نکاتی که گفتین و اینکه دیو رو از سرزمین پاک بیرون خواهیم کرد، واقعا این وظیفه و مسئولیت و رسالت ما و شما و همه ماها و همه افراد مردممون هست که شما هم در واقع بهشون پیام دادین و گفتین که امید است که آیندگان مرا نفرت نکنند که چرا خاموش ماندی. نه، من فکر میکنم که اینجور نخواهد شد. آیندگان فقط از این تلاش ها و از این شورش ها در واقع به نیکی و افتخار یاد خواهند کرد. ما باید این افتخار رو بیشتر کنیم. قطعا این حرف درسته. درود بر شما. واقعا درود بر هموطن عزیزمون خسرو از فارس. تشکر میکنیم از تماسشون و سلام میکنیم به خواهر گرامیمون بهاره از مشهد. بفرمایید. خواهش میکنم. سلام بر دکترانی عزیز. سلام بر شما. خدا قوت، انشالله که خوبی. من همچنین سلام دارم خدمت برادر بزرگوار ثنا بغزاهدی. سلام بر شما، درود بر شما خواهر عزیز. در ابتدای عرایزم صمیمانه درود میفرستم خدمت خواهران و برادران عزیز در اشرف سه. و اونا میگم که دست مریضات که کابوس شب و روز رژیم میشدیم و خواب و خوراک را بر اونا حرام کردیم. خواهران محل و مکانی نیست که پایانی بر عمر آن متصور بود. خواهران به عشق خانانگیز و شقایقهای سرخ رنگ به خون خفته ای که با داستای جباران و دشتیمان خمینی ملعون بیرحمانه و شقاوتمندانه درست شدن. خواهران قلب خانواده های مجاهدین و مبارزین و مردم ایران است. چون که مزار باقی عاشقان همیشه قلب و جان مردم بوده است و خواهد بود. حال چرا این رژیم که در مرداب بحران‌های داخلی و خارجی دست و پا می‌زنند و به فکر تخریب و در واقع خنجر زدن به قلوب این مردم افتاده است؟ بیشک موضوع خواهران سند گوزایی از جنایت علیه بشریت توسط رژیم محسوب می‌شود. و این موضوع تنها موضوع داخلی و محدود به ایران نیست، بلکه مرزها را در نوردیده و در مورد رسیدگی مراجع و سازمان حقوق بشری اصل بین المللی واقع شده و انشالله به زودی رژیم در شورای امنیت و سازمان ملل رسیدگی خواهد شد. و در باهم از رقایع بین المللی پیش رو و صدور قطعنامه دو حزبی در حمایت از مقاومت مردم ایران، رژیم در خیال خام خویش و در وحشت از محاکمه و رسوایی تاریخی با دست و پا زدنهای بیهوده به فکر خواستن از عمق وحشیگری و جنایت پیشگی خود با از بین بردن بزرگترین سند این موضوع یعنی خاوران برآمده است. ولی سخت در اشتباه است.
چرا که با مقاومت بین المللی با پشتوانه مردمی به نام مجاهدین واجب باشد. مقاومتی که موجب رسوایی این رژیم و وابستگانش در تمام محاکم قضایی بین المللی که آخرین آن محکومیت جنایت با تروریست اسدی دیپلمات منظور رژیم بود که برای اولین بار در تاریخ کشورها به وقوع پیوست و این بار هم در حد از اشغال. این رژیم جنایتکار است بیان رهبری انقلابی برادر مسعود و خواهر مریم از خودگذشتگی اصرفیان و اشرف نشانان در جای جهان و خانه‌های سیرتی در کشور در داخل کشور شکست خواهد خورد و سقوط محتوم خودروهایی نمر تشریح خواهد نمود. در خاتمه ضمن تبریک بزرگدست روز جهانی کارگر از تمام هموطنان دعوت می‌نمایم روز شنبه در کنار خواهران و برادران کارگر خود قرار گرفته و در حمایت از آنها هم صدا شود. تشکر می‌کنم از وقتی که به من دادید. امید دیدارتان در ایران بدون آخوند و خدا می‌سپارمتان. درود بر شما خواهر گرامی، به امید دیدار شما و تک تک هموطنان عزیزمون در میهن عزیزمون ایران. بر دستان وقت کم داریم ولی خب نمیشه جواب دوستان بله تک تک باید واقعا ما هم برای همون لحظه لحظه شماری میکنیم برای اون لحظه. چقدر زیبا گفتین، واقعا خیلی نکات خیلی زیادی تو صحبتاتون بود. اجانی که اشرف سه کابوس رژیم شده، واقعا این روزها توی خود مطبوعات رژیم تو صحبتاشون همه جا موج میزنه که تبدیل شده به کابوس، در واقع یک مرکز انقلاب و شورش. بعد گفتین که مسئله خاوران مسئله صرفا داخل ایران نیست، حرف دقیق و درستیه. اصلا وقتی که رژیم جنایت علیه بشریت مرتکب میشه، بنابراین همه بشریت در واقع دادخواه اون جنایت هست. بنابراین همینجور که شما گفتین دقیقاً درست این حرفم و بقیه نکاتی که گفتین واقعا درود بر شما. من با اجازه برادرمون کلانی کوتاه میکنم، درود بر شما. به نظرم همین نکات خودتون گفتین، ما هم برای اون زمان همینجور گفتم واقعا لحظه شماری میکنیم که هر چه زودتر بیاییم و در واقع همینجور که شما گفتین یا یکی از برادران دیگه گفتن، یکی از برادران خارجی گفتن، دینمون رو در واقع در داخل ایران هم به این شهدا و به این خلق ادا کنیم ان شاء الله. کنیم به هموطن عزیزمون خواهرمون مهری از کرج، بفرمایید. خواهش میکنم. با سلام و درود و خسته نباشید، من مهری هستم از کرج. روز کارگر و همه کارگران مردم ایرانی تبریک میگم. میخوام خبرانی که نشان دهنده این است که خمینی مردم چه جوری بود و چه کار کنم ایرانی. مردم ایرانی نیست، چرا که مردم ایران بودوانان را این جنایت خوابشدنی نیست، چرا این خونهای به نافذی شده تا سرنگی رژیم چه کنید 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 سرنگی رژیم بله مسکه صحبتشون رو تموم کردن برادر سنا، بفرمایید. بله واقعا این حقیقت اول همینه که خواهر بزرگوارمون مهری گفتن که این جنایت پاک شدنی نیست. دقیقا حرف دقیقه، این جنایت پاک شدنی نیست. این جنایت وقتی در واقع پاک نمیشه کرد، تا همیشه تاریخ خواهد بود، ولی به هر حال وقتی که تمامیت این رژیم جنایت به گور تاریخیش سپرده بشه و سرنگون بشه و مردم ایران خورشید آزادی در واقع در ایران طلوع بکنه، اون موقع میتونه مرهمی باشه بر دل همه خانواده ها و در واقع همه کسانی که عزیزانشون توی این قتل عام به دار جنایت آویخته شدند و وگرنه هیچ به هیچ شکل دیگه ای اصلا نمیشه درمانی برای این جنایت تصور کرد. حرف دقیق و کامل هست و
ما هم تردید نداریم که همجور که شعار همه دادخواهان هست، این جنایت نقابل بخشش هست و نقابل فراموشی. بنابراین آخوندا همشون تک به تک و همه جنایتکاران باید پاسخ جنایتشون رو پس بدن و پس خواهند داد. بله انشاءالله. سلام میکنیم به هموطن عزیزمون خسرو از آمل. بفرمایید، خواهش میکنم. با سلام به مجری عزیز، برادر مسعود کلانی و مهمان برنامه‌تون برادر سنا بغزایدی. خیلی خوش سلام بر شما. خوشحالم که به این برنامه خوبتون وصل شدم و بتونم حرف دل مردم ایران رو بزنم. جنایت قتل عام پاک شدنی نیست، چرا که جنبش دادخواهی این شهیدان گواهی ریشه‌داری میهنی و حقانیت دادخواهی مردم علیه تمامیت نظام آخونداست. این رژیم در دنیای بلامت خودش تصمیم گرفته است مزار خاوران را به قبرهای فوتیای کرونا تبدیل کنه تا آثار قتل عام 67 را محو کنه و همچنین میخواهد همینان بهایی را مجبور کنه تا در گذاشتگان خود را در خاوران دفن کنند. من میخواستم همینجا براتون یه خاطره بگم. من در سال 80 تا 82 سرباز یگان ویژه بودم در خاوران. یک روز یه ماموریتی به ما خورد که برای سرکوب هموطنان بریم، ولی من با پرونده خود صحبت کردم، گفتم که من از خود مردم هستم و نمیتونم در این ماموریت شرکت کنم. ولی منو در همون روز نگهبان یکی از برجک‌ها کردن که برجک نگهبانی من سمت مزار شهدای سال 67 بود که البته من نمیدونستم اون موقع این مزار شهدای مجاهدین هستش. اگر میدونستم برای گل ریزان مزار شهدا حتما میرفتم من. و این از جوابه بین المللی سازمان ملل حقوق بشر درخواست میکنم که اینا به این موضوع ورود کنن. واقعا رژیم آخوندی برای سرپوش کارهای خود میخواد این مزار رو از بین ببره و همچنین پیشاپیش روز جهانی کارگر رو میخواستم به کارگران عزیز میهنم تبریک بگم. گرچه در این وضعیت کارگران خیلی خیلی دشوار و تحت سرکوب از ظلم فراوان هستن و مشکلات معیشتی بسیار زیادی دارن، حتی اونها برداشت نمیشه و همش توسط عناصر این رژیم چپاول و به یغما برده میشه و الان هر روز شاهد تجمعات اعتراضی کارگران و دیگر اقشار جامعه هستیم که در اکثر شهرهای ایران این اعتراضات به صورت گسترده در جریانه. و همینجا از همه ملت عزیزمون میخوام که در این تجمعات شرکت کنن. من حتی از شهرستانهای دیگر خبر دارم که دو تا کارخونه مهم تعطیل شدن، یکی پاکریس و دیگری پی وی سی که حدود 3-4 هزار کارگر بیکار شدن. و از همینجا من خودم بیعتم را به برادر مسعود و مریم رجوی اعلام می‌دارم و جانم را فدای آنها می‌کنم. حاضر به امید روزی که در تهران همدیگر رو ملاقات کنیم. بدرود. درود بر شما. خدایا رو نگهدارتون باشه. برادر سنا اجازه بدین قبل از اینکه جواب خسرو رو بدیم، یعنی روی صحبتاش صحبت کنیم، هموطن عزیزی از شهر شورشی شهریار ایمان با ما در تماس هستند، صحبت ایشون رو بشنویم بعد بپردازیم به صحبت‌های هر دو تا از هموطنان عزیزمون. سلام می‌کنم به هموطن گرامیمون ایمان از شهریار. خواهش می‌کنم بفرمایید. خدا و عرض درود و ادب و احترام خدمت بینندگان عزیز، شما جناب کرمی و میهمان محترم برنامه جناب دکتر سنا. من ایران هستم، ایمان هستم، از شهریار مزاحمتون میشم. قبل از هر چیز میخوام روز جهانی کارگر رو به همه کارگرها و زحمتکشان میهن عزیزم تبریک میگم. برای همشون آرزوی سلامتی و پیروزی دارم. در ادامه میخوام در مورد
موضوع مهمی که این روزها درگیر اون هستیم، یعنی مزار خاوران تهران صحبت کنه به شما صدا میکنم اگه بعد هست واسه ای که من هستم. صداتون بسیار خوب میرسه، بفرمایید. و میخوام راجع به خاوران صحبت کنم. بفرمایید. ما مردم ایران به خصوص مردم تهران و اطرافش یک نماد ملی و میهنی هست. صدامو دارید؟ چرا که هیچ وقت از خاطر ما جانبا پاک نمیشه که در سالهای 60 تا 67 به فرمان خمینی جنایتکار و خونخوار زندانیان سیاسی مجاهد و مبارزی که بر سر مواضع و اصول شون ایستادگی کرده بودن در برابر خمینی و رژیم ددمنشش سرخم نکردن، دست دسته درد هولناک و دلخراشی قتل عام شدن، به طوری که شاهدان و کسانی که اون دوران حضور داشتن میگن کامیون های حامل بدن های پاک و در خون قلتیده این برادران و خواهران اون هنگامی که اونها از زندان این تا خواهران منتقل میکردن خیابونه تهران رو گلگون میکرد با خون رشیدترین فرزندان این کشور. حالا این رژیم که خودش رو نابود و در سراشیبی و تند سقوط و دندگونی میبینه، دستور شخص خامنه‌ای جانی و قاتل بلفطری میخواد مزار خاوران رو از بین ببره و آثار جنایات ننگینشون رو پاک، حتی در همین راستا به هموطنان عزیز بهاییمون فشار آوردن که عزیزان در گذشتهشون رو در خاوران و محل دفن شهدای مجاهد دفن کنن، که این اتفاقا مورد اعتراض اونها هم واقع شده، اعتراض شدیدشون واقع شد. اگر هم مطلع باشید جمعی از مادران شهدای دهه 60 گفتن که ما اجازه دسترازی آخونها به مزار خاوران رو نمیدیم و جلوی این عمل ناشایست میایستیم، چرا که این مکان یک مکان مقدس، نماد مبارزه و حق طلبی مردم ایران و فرزندانمون هست که به دست خمینی ملعون و خامنه‌ای جنایتکار به شهادت رسیدن و باید حتما برای ثبت در تاریخ تا ابد پابرجا باشن و اجازه نمیدیم به دست این نظام پلید نابود بشن. اگر یادتون باشه سالها قبل در شهرهای دیگه هم مخصوصا در اهواز این جنایت رو انجام دادن، مخصوصا در اهواز، و از همینجا به خامنه‌ای جنایتکار و مزدورانش اخطار میکنه که اون روزی که قبر متعفن خمینی ملعون تبدیل به محل فاضلاب تهران بشه بسیار نزدیک، چرا که به جز این هم شایسته اینها نیست قبر خمینی و بقیه آخونده و مزدورانشون رو با خاک یکسان میکنیم، به محل جمع‌آوری فاضلاب تبدیل میکنیم. این جانیانی که برای خودشون قبه و بارگاه درست کردن، هم مثل ابرهه به مقدسات مردم ایران اهانت و توهین کردن و اسم امام حرم مطهر بر خودشون گذاشتن، منتظر اون روز باشن. سیل خروشان ما ارتش گرسنگان و ستمدیدگان آنچنان تومارشون رو در هم خواهیم پیچید و اجازه نخواهیم داد که به هدفشون برسن و خاوران رو همچون نگین درخشان در کشورمون نگه خواهیم داشت، اینو شک نداشته باشیم. و از همه هممیهنان عزیزم هم میخوام که به سازمان مجاهدین خلق کمک کنن در امر اطلاع رسانی و امضا شکایات که در مجامع بین المللی و دادگاه ها این مسئله داره پیگیری میشه، این رو حتما کمک کنن و هر طوری که میتونن کمک کار سازمان باشه و انشالله بتونن به امید خدا بتونن خاوران رو بیش از پیش در جهان و ایران عنوان نماد ملی میهن و آزادی خواهی و زیارتگاه مردم و جایی برای ادای احترام به قتل عام شده نگان
که فرزند نوجوانان بودن ۱۹۶۸ رسمیت بشنید و جلوی این جنایت رو بگیر. در پایان به خامنه‌ای جنایتکار اتمام حجت میکنم، میگم مطمئن باش خودت دودمانت و همه مزدوران و بوزینگان اعمال به سرت به زودی در لحظه ای که نه خودت و نه مزدورانت گمانش رو هم نکنن به زباله‌دان تاریخ و جهنمی هولناک خواهیم فرستاد، همونطور که خمینی ملعون و روسیا رو با خوردن جان زهر به جهنم فرستادیم، تو رو هم همین بلا سرت خواهیم بود. و کانونهای شورشی رو شک نکن که از آتش خشم خلق یعنی واقعا گریزی نداری و کانونهای شورشی و ارتش قهرمان و قدرتمند آزادی بخش ملی ایران این رو محقق کن. سلام بر خلق ایران، سلام بر آزادی، زنده باد ارتش آزادی بخش ملی ایران، مرگ بر خامنه‌ای، درود بر رجب. تشکر میکنم از شما جام کرانی و همکاران محترمتون که این وقت رو به من دادید. درود به همه شما میرسون. درود بر شما. خدا نگهدارتون. خدا نگهدارتون باشه، قربان شما. خیلی خوشحال شدیم صداتون رو شنیدیم.